بعضی از تمرین‌های یوگا اونقدر ساده هستن که خود من تعجب می‌کردم که آیا این تمرین‌های ساده میتونن معجزه‌ای در بر داشته باشن؟ معجزه‌ای که یوگی‌ها از اونها صحبت میکنن. عزیزان، بعضی از تمرین‌ها فوق‌العاده ساده‌ان ولی واقعاً معجزه در بر دارن. این رو فقط باید تجربه کنید. باور داشته باشید، با باور و ایمان تمرین رو انجام بدید و بدون هیچ چشم داشتی و هیچ پیش‌فرضی فقط تمرین رو انجام بدید. تمرینی که خیلی از اون نتیجه گرفتن، نتیجه های معجزه بخش. یکی از اون تمرین ها تمرین بسیار ساده‌ای و بسیار عجیبیه که من با تحقیقات خیلی زیادی پیداش کردم. این تمرین مربوط به چاکرای بیندو هست. عزیزان، ظاهر این تمرین بسیار ساده است. اسم سانسکریت داره، منتها من ترجیح دادم بهش بگم تمرین یا مدیتیشن 7 گذر یا 7 دروازه. از تمرین های بسیار پنهانی و سیکرت یوگی هاست. چجوری به دست ما رسیده بماند. عزیزان، این تمرین ها رو معمولاً در کشورهای غربی انجام نمیدن. کشورهای غربی هدف از تمرین های یوگا رو برای خودشون توسعه فردی و اجتماعی قلمداد میکنن و دنبال این نیستن که بیان مثلا صدای من برتر رو در وجود خودشون بشنون یا حضور من برتر رو در وجود خودشون حس کنن. یوگی‌ها معتقدن در چاکرای بیندوی ما یک حالتی وجود داره که میشه صدای خلقت رو، صدای آغازین خلقت رو در اونجا شنید. این یک تئوریه. برای من و شمایی که انجامش ندادیم یک فرضیه است. ولی فقط باید تجربهش کنید. ایمان داشته باشید که خیلی‌ها بهش رسیدن و فقط باید تجربهش کنید. عزیزان، تمرین خیلی ساده است. من ابتدا حالت تمرین رو بهتون نشون میدم و بعد توضیحاتش رو ارائه میکنم. برای انجام این تمرین ما 7 دروازه ورودی به بدن خودمون رو میبندیم. 2 تا چشم، 2 تا گوش، 2 تا مجرای بینی و دهان. انگشت‌های شستمون رو توی گوش‌هامون میکنیم. انگشت‌های سبابه یا اشاره رو روی چشم‌ها میذاریم. با انگشت‌های وسطی مجرای بینیمون رو میبندیم و با 2 تا انگشت باقی مونده لب‌های بالا و پایینمون رو میگیریم و روی هم فشارشون میدیم. البته نه زیاد. اجرا میکنم. حدود 10 تا 15 دقیقه باید در این حالت بمونید. هنگامی که میخواید نفس بکشید، انگشت‌های میانیتون رو از روی پره‌های بینی برمی‌دارید. ولی بقیه دروازه‌ها، گذرها باید بسته بمونن. انگشت‌های میانیتون رو برمی‌دارید، نفس عمیق می‌کشید و نفس رو نگه می‌دارید. یک بار دیگه اجرا می‌کنم. تا جایی که میتونید باید نفس رو در سینه حبس کنید. هدف از این کار اینه که کلیه عوامل جانبی رو حذف کنیم. عواملی که تولید صدا میکنه، مثل عبور تنفس از مجرای بینی یا درون حلق، مثل عبور هوا از بغل پره‌های گوش و یا ورود نور و هر گونه عوامل خارجی رو اثرش از بین ببریم. نور، صدا، هوا، همه چیز. پس باید با انگشت‌ها این 7 دروازه رو ببندیم. عزیزان، فشار روی چشم‌ها یا لب‌ها باید ملایم باشه. بار اولی که شما انجام میدید یا بارهای اولی که انجام میدید
انگشت ها رو روی چشما فشار میدید معمولا یک سری تنش ها آزاد میشه و سلول های گیرنده رنگ و نور تحت فشار قرار میگیرن و یک سری رنگ ها و نورها رو تجربه میکنید. به اینها توجه نکنید به هیچ عنوان. سوالات زیادی براتون پیش میاد ولی دنبال جواب به این سوالات نباشید. هدف اینه که در هنگام اجرای این برنامه، در هنگام اجرای این تمرین، این مدیتیشن، تمام ارتباطهای بیرونی قطع بشه و شما به صداهای درون سرتون، درون ذهنتون توجه کنید. عزیزانی که از ابتدا با من همراه بودن الان دیگه توانایی انجام این تمرین رو دارن، چون یک مقدار مشکله. حبس تنفس معمولا شاید بیشتر از 15-20 ثانیه نشه انجامش داد، در حالی که باید شما اینقدر این تمرین رو انجام بدید تا حداقل 1 دقیقه بتونید نفستون رو حبس کنید. چون چند ثانیه اولی که نفستون رو حبس میکنید هنوز انگشت‌ها حرکت دارن. یک سری صداهایی مربوط به حرکت انگشت‌ها و انقباض‌های در سیستم تنفسی و در پوست، در گوشت هنوز وجود داره. حداقل 10 ثانیه طول میکشه تا اینها اثراتشون از بین بره. بعد از اونه که شما متوجه صداهای درون ذهنتون میشید. ابتدا به زمخترین صدا توجه کنید. خوب به اون صدای زمخت اولیه توجه کنید. خوب توجه کنید و بشناسید. این صدای درون ذهنتونه. هنگامی که کامل این صدا رو شناختید حداقل چند جلسه رو همین صدای اولیه باید کار کنید. صدایی که هنگامی که انگشتاتون رو میذارید ابتدا میشنوید. این صدایی که ناشی از فشار روی 7 دروازه شماست. این صدا رو باید بشناسید. بعد از چند جلسه متوجه میشید که پس زمینه ذهنتون پشت این صدای زمخت صدای ظریفتری داره خودش رو نشون میده. بعد شروع میکنید به اون صدا گوش میکنید. احتمالاً هر صدا چند جلسه وقت شما رو میگیره. عزیزان باید ادامه بدید. اگر میخواید صدای اولیه کیهان رو بشنوید، صدای خلقت رو بشنوید، باید ادامه بدید. شاید ماه‌ها وقت صرف کنید ولی صداهای درونتون رو خواهید شناخت. هر صدایی که خودش رو بروز میده باید اونو بشناسید و باش آشنا بشید. هنگامی که خوب به اون صدا توجه کنید، خوب بشناسیدش، بعد می‌بینید یه صدای ظریف‌تر باز داره خودش رو نشون میده. این بار میرید سراغ اون صدای ظریف‌تر. ممکنه تا 10-12 بار این پیشروی کنه. یعنی شما بعد از 1 ماه 2 ماه تمرین متوجه میشید که 10-12 صدای مختلف توی سر شما وجود داره. ولی جالب اینه که تمام این صداها رو میتونید بشناسید. صداهایی که آرام آرام برای شما آشنا میشن. یعنی کاری میکنه که شما وجود خودتون رو، صداهای درون خودتون رو کامل بشناسید و دیگه این صداها رو با صداهای ارواح، صداهای نمیدونم موجودات غیر ارگانیک اشتباه نگیرید. مثل صداهای بمی که خواهید شنید، صدای وزوز، صداهای زنبوری، صداهای دیگه. و نهایتا هدف از انجام این مدیتیشن اینه که شما صدای آغازین خلقت رو در چاکرای بیندوی خودتون حس کنید. این صدا رو فقط زمانی میتونید حس کنید، تشخیصش بدید که بتونید از بقیه صداهای درون ذهنتون متمایزش کنید. 10-12 نوع صدای مختلف درون ذهنتون وجود داره که صداهای داخلی هستن. اینها رو موقعی که بهشون تسلط پیدا کنید در بیندوی شما، در چاکرای بیندوی شما، نقطه‌ای در پشت سر که بالاترین نقطه است، در این چاکرا یک صدای بم مانندی شروع میکنه خودش رو نشون میده. این صدا میتونه کل وجود شما رو
با کائنات یکی کنه. این صدایی که در همه چیز وجود داره. این صدای ارتباط درونی بین تمام کائناته. این صدای واحدیه که در همه چیز شنیده میشه. فرکانسیه که به همه فرکانس ها تعلق داره. صدایی بسیار ظریف که اون رو فقط موقعی میتونید بشنوید که بتونید از بقیه صداهای درون ذهنتون متمایزش کنید. بتونید تشخیصش بدید. با این صدا یوگی های بزرگی بودن، من نه، یوگی های بزرگی بودن که این صدا رو مجدد تولید کردن و میتونن اشیا رو به حرکت در بیارن. فرکانس طبیعی تمام اشیای موجود در کائناته. تمام وجود کائنات این فرکانس رو داره. هنگامی که بهش تسلط پیدا کنید میتونید اشیا رو به رزونانس در بیارید. وادار به تشدیدشون کنید. البته هدف از این مدیتیشن این نیست. هدف اینه که درونتون رو بشناسید. بدونید این صداها چیه. درون شما، درون وجود شما چند صدا وجود داره. هر صدا چه حالتیه، چه فرکانسی داره، چه طول موجی داره. هدف خودشناسی واقعیه به نحو بسیار عالی. در ابتدا انجامش سخته، به خصوص حبس دمش، ولی به تدریج که انجامش میدید فوق‌العاده ساده و لذت بخش میشه. امیدوارم موفق باشید. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار.